سلام عزیزان، به کانال قلاب بافی خودتون خوش اومدین. توی این پست آموزشی میخوایم با هم این توربان قلاب بافی خوشگل رو ببافیم که زیبایی قشنگ و خاصی به موهاتون میده و بافتش خیلی ساده و راحته و برای درآمدزایی گزینه مناسبی هست. لوازمی که برای بافت این توربان ما نیاز داریم کانوا هست که حالا از هر رنگی از هر جنسی میتونید استفاده کنید. ضخامتش مهمه که سعی کنید از کانوای خیلی ضخیم استفاده نکنید. کانوایی که من خودم دارم استفاده میکنم کانوای استار پالاک هست که ضخامتش تقریبا مثل اکریل تاپ میمونه، یعنی نخی رو بگیرید که به این ضخامت باشه. احتیاج داریم به یک دونه کش و 2 سایز قلاب. برای شروع من از سایز کوچکتر قلاب استفاده میکنم، یعنی سایز 2.75. بعد با قلاب شماره 3.5 میبافم. یه حلقه جادویی ما روی دستمون میزنیم، یعنی 2 تا انگشت رو به این صورت به هم میچسبونیم، نخ رو به این حالت دور دست میپیچیم. حالا به کمک این انگشت این نخ رو از قسمت پشت نگه میداریم، قلاب رو از زیر اولین پایه یعنی اولین نخ رد میکنیم و این نخ رو از زیر این عبور میدیم، یک پایه اینجا میبافیم که نخمون روی حلقه سفت بشه. خب شروع میکنیم 3 تا زنجیره میزنیم که این 3 زنجیره برابر با 1 پایه هست. خب این نخ رو یک مقدار بکشید که حلقه بسته تر بشه، بعد شروع به بافت کنید. داخل حلقه رو ما باید با 18 پایه بلند پر کنیم. گفتیم این 3 تا زنجیره معادل با 1 پایه بلند هست، پس 17 تا پایه بلند داخل حلقه میبافیم. 1 2 3 4. خب من 18 تا پایه بافتم، یعنی 17 تا پایه بلند با 3 تا زنجیره شروع کار که مجموعش میشه 18 تا. این نخ زیری رو باید بکشید که حلقه کاملا بسته بشه. حالا بافت رو به 3 زنجیره ابتدایی روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدین. پایه بست الان یعنی زنجیره سوم اینجا هست، با پایه بست این قسمت رو به این صورت من اتصال میدم. خب حالا برای بافت مدل 5 زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5. این پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. دوباره 5 زنجیره، 1 2 3 4 5. این پایه رها میشه، روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. ببینید بافت به این صورت میشه. 5 زنجیره، 1 2 3 4 5. این خونه رها میشه، میام یه خونه جلوتر با پایه کوتاه کار رو اتصال میدم. ما دور تا دور رو به این صورت وصل میکنیم و در نهایت هم باید 9 تا از این خونه ها داشته باشیم. خب آخرین زنجیره یعنی 5 تا زنجیره رو که بافتیم باید بیایم به اولین پایه، یعنی اینجا با پایه بست با پایه کوتاه اتصال بدیم و این رج کامل میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. خب حالا برای ادامه بافت دقت کنید، ما میایم اینجا روی این 5 تا زنجیره که از این قسمت داریم روی زنجیره دوم بافت رو به این زنجیره میرسونیم، با پایه بست این قسمت رو اتصال میدیم. خب اینجا سایز قلاب رو من تغییر میدم، 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 و 5. میام روی همین 5 زنجیره‌ای که دارم روی این زنجیره اینجا یک پایه کوتاه میبافم. 5 زنجیره، 1 2 3 4 5. میام روی فضای بعدی. حالا قلاب رو میتونید از زیر زنجیره ها یعنی داخل این فضا هم وارد بافت کنید و پایه کوتاهتون رو ببافید. ولی اگر روی خود زنجیره ها بافت بزنید
دیگه این بافت حرکت نمیکنه. روی زنجیره دوم با پای کوتاه به این صورت وصلش کنید. 5 زنجیره میزنیم. 1 2 3 1 2 3 4 5. روی همین فضا دقت کنید این خونه رو رها کنید، یه خونه بیاین جلوتر، دوباره با پای کوتاه این قسمت رو اتصال بدین. 5 زنجیره. 1 2 3 4 5. میایم روی فضای بعدی، روی زنجیره دوم با پای کوتاه این 5 تا زنجیره‌ای که زدیم رو اتصال میدیم. دوباره 5 زنجیره. 1 2 3 4 5. روی همین فضا دقت کنید نکنید 2 تا خونه میایم جلوتر، با پایه کوتاه این قسمت رو اتصال میدیم و به این طریق ما بافتمون رو بزرگتر میکنیم. ببینید به این صورت میشه. خب بقیه قسمت ها رو میبافیم تا اینجا. شروع رجمون این پایه بوده. ببینید به انتهای رج که میرسین، آخرین پایه رو که میخوایم ببافین 2 تا زنجیره میزنید. 1 2. نخ رو دور قلاب میندازین مثل زمانی که بافت پایه بلند میخوایم ببافیم. حالا میاین به این قسمت که شروع بافت بوده از رج قبل، یعنی اینجا داخل این پایه بلند رو تکمیل میکنه. 1 و 2. ببینید بافت ما به این صورت میشه. مجموع این قسمت های بافت ما توی این رج 18 تا از این فضاهای زنجیره‌ای میشه. خب حالا برای رج بعد میایم داخل این فضا یک پایه کوتاه میزنیم. 5 زنجیره. 1 2 3 4 5. میایم روی زنجیره، یعنی فضای 5 زنجیره‌ای از اینجا این 5 تا زنجیره رو وصل میکنیم. اینجا یک مارکر داخل این فضا قرار میدیم. دوباره 5 زنجیره. 1 2 3 4 5. میایم داخل این فضا با پای کوتاه از زیر این 5 تا زنجیره، یعنی داخل این فضا، پای زنجیره ها رو وصل میکنیم. 5 زنجیره. 1 2 3 4 5. این فضایی که داریم قلاب رو وارد زیر این 5 زنجیره میکنیم و پای کوتاهمون رو میزنیم. 1 2 3 4 5 و به این ترتیب این رج رو هم کامل میکنیم. خب ببینید من این دور تا دور رو بافتم. این الان خونه 17 هم هست که دارم میبافم. این رو که بافتین میایم به داخل این فضا اتصال میدین. آخرین فضا رو باید 3 تا زنجیره بزنین. 2 3. نخ رو دور قلاب بندازین مثل رج قبل. برگردین به این پایه که وصل کرده بودین از ابتدای بافت. اینجا رو یه دونه پایه بلند میبافین، یعنی این آخرین پایه ما به این صورت بافته میشه. قبلی ها همه 5 تا زنجیره پایه کوتاه هست، اینجا 3 زنجیره پایه بلند هست که مجموعش میشه یک فضا. خب دور تا دور بافت ما باید 18 تا از این فضاها داشته باشیم. حالا برای رج بعد مارکر رو از روی بافت در میاریم. میایم داخل این فضا اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 5 زنجیره. 2 3 4 5. میایم روی فضای بعدی با پایه کوتاه این قسمت رو اتصال میدیم. مارکر رو روی بافت میذاریم مثل رج قبل. 5 زنجیره. 3 4 5 و میایم اینجا با پایه کوتاه بافت رو اتصال میدیم. این رج رو هم به این ترتیب ما میبافیم. خب من این رج رو هم بافتم. الان 2 تا خونه آخری مونده. این 5 تا زنجیره رو میزنم، میام به این قسمت اتصال میدم مثل رج قبل. 3 تا زنجیره و یک پایه بلند. کار رو هم به اینجا که ابتدای بافت بوده وصل کرده بودم با پایه بلند این قسمت رو وصل میکنم. دقت کنید حتما دور تا دور رج رو باید بشمارید و توی هر رج شما باید 18 تا از این فضاهای 5 زنجیره‌ای داشته باشید.
رج‌های بعد هم تکرار این دو رجی هستش که تا اینجا آموزش دادم. این رو به همین صورت میبافین تا بافتتون به بلندای مورد نظرتون برسه. این قسمت رو بافتم. این گفتم دیگه سلیقه‌ای هست، حالا با توجه به کم حجم بودن یا پر حجم بودنمون شما این قسمت رو میتونین ببافین. حالا میخوایم کش رو به لبه کار وصل کنیم. خب مارکر رو خارج میکنم. ببینید همزمان باید کش و بافت رو با هم ببافیم. ببینید بافت و کش رو من به این حالت روی هم قرار میدم. قلاب رو به این صورت وارد بافت و کش میکنم و با هم اینا رو میبافم به صورت بافت پایه کوتاه. 1 2 3. دوباره میرم روی فضای بعدی. 1 2 و 3. روی فضای بعدی. 1 2 و 3. ببینید کش و بافت به هم به این صورت وصل میشن. حالا اگر بخواین که کلا کش مشخص هم نشه، میتونید تعداد پایه ها رو مثلا 4 الی 5 تا بزنید که کش مشخص هم نشه، هرچند این کش میره زیر مو و مشخص نمیشه. خب به این صورت نکنید کش رو باز کنید که راحت‌تر هم بتونید وصل کنید و به این صورت ما کش رو روی توربان وصل میکنیم. خب من کش رو روی توربان وصل کردم و میبینید به این صورت میشه. حالا این نخ رو قیچی میکنید و از لابلای بافت پنهان میکنید و توربان ما تکمیل میشه. حالا میریم که براش یه دونه پاپیون خوشگل هم ببافیم. برای بافت پاپیون من از همین نخی که توربان رو بافتم دارم استفاده میکنم و 45 تا زنجیره زدم. شما اگر نختون ضخیمه 45 تا بزنید، اگر نختون نازکه مثلا از کنوای آلوزیوا استفاده کردین بهتره که 10 تا زنجیره اضافه تر بزنید. خب توی قلاب بافی ما هر تعداد زنجیره‌ای که داریم به اضافه یک زنجیره اضافه تر میکنیم، یعنی در مجموع من 46 تا زنجیره زدم. حالا برای بافت کار رو میچرخونم از سمت پشت. اولین پایه‌ای که باید ببافم این رشته نخ وسطی هست. این رو به صورت بافت پایه متوسط میبافم. این پایه بست میخوام به صورت پایه بست اولین پایه رو میبافم. حالا شروع میکنم بقیه پایه ها رو به صورت بافت پایه متوسط میبافم. دقت کنید که حتما باید کار رو بچرخونید و این رشته نخ وسطی رو بگیرین و ببافید به این صورت. خب این میشه بافت پایه متوسط که ما به این صورت پایه ها رو میبافیم. خب این بافت پایه متوسط رو ما تا 21 پایه میبافیم. اولی که پایه بست بوده، از اینجا ما کار رو شروع کردیم، الان 3 تا پایه متوسط بافتم. باید کل پایه هام به 21 پایه متوسط برسه. خب من 21 پایه رو بافتم. پایه بعدی رو یه دونه پایه بست میبافم که میشه قسمت وسط پاپیون. دوباره شروع میکنم 21 پایه رو به صورت بافت پایه متوسط میبافم و پایه آخر رو هم به صورت بافت پایه بست. خب من این 21 پایه رو بافتم. پایه آخرم اینجا هست که این رو هم به صورت بافت پایه متوسط میبافم. برای رج بعد یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. تکرار همین رج هست با این تفاوت که ما بافت رو باید به صورت شیری ببافیم، یعنی این رشته های نخ رو بافت بزنیم. خب اولین پایه‌مون یه دونه بافت پایه بست بوده، این رو دوباره به صورت بافت پایه بست میبافم. 21 پایه متوسط، 1 2. خب من 21 پایه به صورت بافت پایه متوسط بافتم. پایه بعدی
یه دونه پایه بست هست که این رو هم میبافم. دوباره پایه متوسط ها رو میبافم تا انتها که 21 پایه متوسط میشه و آخرین پایه‌مون هم یه دونه پایه بست هست. دقت کنید که حتما باید به صورت شیاری ببافین، یعنی این رشته نخ رو باید بگیرین و بافت بزنین. خب آخرین پایه رو که بافتین یک زنجیره میزنین، کار رو میچرخونین، دوباره تکرار رج قبل هست. دقت کنید که حتما باید این رشته نخ رو بافت بزنید. اولین پایه یه دونه پایه بست هست، 21 پایه متوسط، دوباره یه دونه پایه بست، 21 پایه متوسط، آخرین پایه هم دوباره پایه بست هست. این میشه قسمت پاپیون که فکر کنم در اندازه 6 رج ببافین کافیه. الان من 2 رج بافتم، باید 4 رج دیگه ببافم تا پاپیونم کامل بشه. خب ببینید من پاپیون رو بافتم، 1 2 3، هر کدوم از اینا 2 رج حساب میشه 6 رج. 6 رج من این قسمت رو بافتم. حالا نخ رو قیچی میکنیم، بلندتر قیچی کنید که از همین نخ برای دوختن پاپیون هم استفاده کنید. خب این نخ رو از داخل بافت باید آزادش کنید. این رو داخل یک سوزن بکشید، نختون رو، دو طرف بافت رو به این صورت روی هم قرار بدین و ابتدا این دو قسمت رو به هم وصل کنید. خب حالا کار رو پشت رو کنید و از سمت روبرو این قسمتی که ما بافت پای متوسط از وسط پایه ها داشتیم با این قسمت باید روبروی هم قرار بگیرن به این صورت. خب یک بار سوزن رو به این صورت داخل این پایه ها ببریم. بعد که نخ رو میکشین این قسمت پاپیون جمع میشه. میبینید اینجا جمع تر میشه کار. از سمت روبرو هم این کار رو انجام بدید. قلاب رو وارد این خونه هایی که بافت پایه متوسط زده بودین کنید. بعد که این رو بکشید میبینید جمع میشه. بعد این نخ رو به این حالت کامل دوره پاپیون بکشید این قسمت وسط که کاملا فرم و حالت پاپیون رو به خودش بگیره. چند دور که این کار رو انجام دادین دوباره سوزن رو از این قسمت ها رد کنید که این قسمت هم کاملا سفت بشه به این صورت. بعد این رو روی توربان وصل کنید. ببینید پاپیون رو روی توربان به این صورت قرار میدین از این قسمت بالا و با کمک همین نخ پاپیون رو به توربانتون بدوزید. این هم کامل شده این توربان ما هست که خیلی ساده و راحت و خوشگله. به راحتی میتونیم این کار قشنگ رو ببافین و ازش کسب درآمد کنید. ممنون میشم که پست رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش های بیشتر سابسکرایب کنید.